السلام علیکم در چنل ما خوش آمدین. از خدای خود دعا گوستم که هر کجا باشین جور خوش باشین. امروز ما قیمه قد نودلز یعنی رسیپی قیمه ام بهاری قیمه که من از اول تیار کرده بودم او را من لینک شمیدم او را اموتر تیار کن. امروز ما صرف نودلز را چطور تیار نی او را ما تیار نی. خب ما منه یک پن او انداختم که جوش ما منشی نودلز را بندازین. بس یک قاشق نمک هم انداختم که نمکشی برابر بشه. بس او را شور داده تمام شی کم الگ الگ شونه که یک جایی که صحیح پخته شونه. از بعد ما منشی کم کوکینگ آیل هم انداختم که اوی دیگه خو نچسبه. یک لحظه بلین که نرم شد به شیرش چند کنین او شیره از منشی خشک کن. از بعد یک دیگه پن گرفتم منشی کوکینگ آیل نه آلیو آیل انداختم. بس یک قاشق صرف گارلیک پیست بس او را کم شور بدین که مو خام مزهش بره. منشی سویا ساس دیگه سرکه یا وینیگر انداخته کم شور بدین. منشی پارسلی انداختم خشک اور بسل خشک انداختم یک قاشق. بس ایره بس شور داده میکس کن که پخته شونه. بس بعد منشی توماتو ساس انداختم با ایرم کم پخته کن تمام شیره که میکس کنین که یک برابر چشنه پخته شونه. علی یک تی سپون چاینیز سالت انداختم ایرم میکس کنین. بس الان بویل نودلز که چند کرده بودیم او را منشی انداخته خوب صحیح شیر میکس کنین که امی مساله قد نودلز تمام شی یک جای شونه. این یعنی ترموشنا دیگه رو منی گودیش که است شیر دیش اوت کنین. از اول نودلز بندازین. بس از بعد یک لیری قیمه بهاری قیمه لینک شما میدم شما را او را میندازین برایشی. الوی ما پیاز کٹ کدم اور टमाटर او را برایشی بندازین. این حالی دیگه برای سرو کدو یعنی قیمه نودلز تیاره بسیار زیاد خوب مزدار مایه برای خانه برای مهمان اور اولاده هم زیاد خوشی مایه. امید منم که این رسیپی من خوش ممده باشه دیگه. اگر خوش ممده خو امیر لایک کنین اور اگر در چینل من نو هستین خو ضرور سابسکرایب کنین تا دیگه دفعه قد یک خوب رسیپی باز مایم. خداحافظ.